اولین کار اینه که بگردیم یه سری لباس ساده پیدا کنیم که نه اونقدر خراب شدنش واسمون مهم باشه، نه اونقدری کهنه باشن که دیگه نخوایم بپوشیمشون. چیزایی که لازم داریم میشه نخ گلدوزی، بشکاف، سوزن و حلقه گلدوزی. این طرحی که من انتخاب کردم چند تا گله که روی جیب شلواری قراره بدوزمش. اینم از شکل نهایی گلدوزیم. یکمی کج و موج شده ولی خب واسه اینکه کار دسته و کار یه آدم حرفه‌ای نیست خوبه. من خودم که راضیم ازش. این یکی طرح هم یه دونه نوشته است که قراره هر کدوم از حروفش رو یه رنگ بکنم.
اینم از نتیجهش. یه کمی اون گلای با سوراخ شلوارم نمیخونه، ولی خب همین تناقضش جالب ترش کرده. من خودم راضیم از نتیجهش. امیدوارم که شما هم لذت برده باشین.